به نام خدا دوستا فاطمه احمدی هستم. قسمی که در مصاحبه قبلی براتون گفتم 19 می به خاطر برنامه روز فرهنگی هزاره ها امروز در اینجا آمده ایم تا بر شما فرهنگ هزارگی ها را به نمایش بگذاریم. خب به ادامه گزارش با همکاری ما آرزو احمدی همراه باشین. قسمی که در مصاحبه قبلی براتون گفته بودم در 19 می ما برنامه داشتیم که فرهنگ هزارگی ها بود و امروز روزش رسیده و ما و شما اینجا در برنامه هستیم. خب در 19 می روز فرهنگی هزاره ها را ما هر سال و یعنی سال یک بار به خاطر زنده ماندن فرهنگ هزاره ها برای نسل های بعدی برگزار میکنیم و ناگفته نمانه که ما در برنامه امروزی ما دو سرود بسیار عالی با دخترهای زیبا و قشنگ براتون آماده میکنیم و امیدوار هستیم که تا آخر با ما همراه باشین و بیننده برنامه ما باشین. دوستای عزیز، خوب است که ما یک مصاحبه داشته باشیم با خواهر ما. میشه خود معرفی کنیم؟ سلام علیکم به شما و به تمام عزیزانی که مرا میبینن. نرگس قنبری هستم، یکی از اعضای گروه سرود نسل بابا. درست. نرگس جان، چی احساس داری چون که امروز بعد از سالها میشه بگوییم که یعنی دور از وطن شعر هزارگی را اجرا میکنین، یعنی میخوایم احساستان با ما بگوییم؟ خب احساس خوشی که دارم این باشد به یک طرف من دقیقا همین یک احساس غرور افتخار میکنم که من حیث یک هزاره تانستم و مردم جهان فرهنگ هزارگی خود نشان بدم. بسیار خوب. نرگس جان، میشه شما بشنویم که نخستین بار روز فرهنگ هزارگی در کجا و چه وقت برگزار شد؟ فاطمه جان، نخستین بار روز فرهنگ هزارگی در خود پاکستان توسط مهاجرین افغان و با مدیریت خانم عاطف و استاد پیمان صورت گرفت. ما بسیار سپاسگزار هستیم که آنها این شرایط برای ما مساعد ساختند و ما تانستیم همه ساله، چون امسال سال دوم است، در 19 می جشن برگزار کنیم. بسیار خوب. خب چی زیبا میشه این برنامه ما اگر یک زمزمه و یک شعر هزارگی از زبان شما بشنویم. درست است فاطمه جان. خب یک شعر را تا حدودی بلد هستم، اما را شروع میکنم. کشکی کشکی رفت دل آغل مرا
کدی کشکی کشتی رفت دل آغل مرا ایلا کدی بندی دل منتی کدی جیگر میرا قیلا کدی جیگر میرا قیلا کدی. خیلی عالی، تشکر از شما. دوستای عزیز، دوست ما فهیمه جان در پهلوی ما داریم و میخواین بر شما یک زمزمه خیلی عالی به زبان هزارگی کنه، پس میشنویم. ازی عاقل دزو عاقل نمارم در پیشی یار دل به دل نمارم در پیشی یار دل به دل نمارم در پیشی یار دل به دل جاهل در یک بوسه گردانی کل نمارم در یک بوسه گردانی کل نمارم. به به، خیلی عالی، چقدر لذت بخش است که آهنگ به زبان هزارگی خود بشنویم. خب خیلی تشکر فهیمه جان، از شما تشکر میکنیم بسیار زیاد. نمونه کلچر از مست و بیده شما یک نشیر یا سرگی اردم شما خیال نکن باید نتایگر با برشیر اردم باید نخوبصورت پایم یا سرگی اردم بیده شما. اچھا میں کچھ کہنا چاہتی ہوں جن بھائی بہنوں ہماری زبان نہیں سمجھ جاتی ان لوگوں سے میں معذرت چاہتی ہوں. چلو خیر
سلام و درود به تمام حضار گرامی. روز فرهنگ هزاره را به تمام هزاره های جهان تبریک گفته و امیدوار هستم این روز نماد اتحاد هزاره ها در سطح جهان باشد. سلام و وقت بخیر. سلام علیکم. سلام علیکم. میشه که یک معرفی داشته باشیم؟ ما فاطمه عاطف هستم، بانی هزاره کلچر دی، و ما باید یالی بگم، از او پیش نمیگفتم، ولی باید بگم که مردم خبر شونه، چون امیتر که معرفی شونی باز مردم هم یک قسم شناخت شروع مونه که از کجای کارا شروع شده، چطور شروع شده، اما پروسس واضح میشه. خب دمو بگوین که چطور مفکوره از این شما رسیده که چنین برنامه رو برگزار کنیم؟ ما هزاره ها که است در دو طرف مرز در افغانستان و پاکستان شکاری دهشتگردی شده و در پاکستان خو از گذشته یک 23 سال زیادتر میشه که ما از یک پروسسی نسل کشی در تیر میشه. دیگه مردم ها که است ما را میشناسید که اینا هر روز کشته میشن، هر روز یک احوالی بد میاد. در اسلام آباد وقتی که در 2013 ما اینجی تظاهرات میگرفتی یا اینجی درنا میکردی، مردم ها میگفت هزاره ها را کس نمیشناسه، فقط ما میشناسی که هر روز کشته میشین، فاتحه میگیرین یا که است در تظاهرات ما را دعوت میدین. دیگه در اون وقت ما خیال کردی که ما تمام رضاکارات تیم بوده، که استودنت ها بود، فامیلیز بودن، ما گفتی باید ما برای فرهنگ خو اینجا در اسلام آباد کار کنی. یک گروپ یک جای شدیم، استه برنامه فرهنگی گرفتی. حصه برنامه فرهنگی از ما می بود که ما تاریخ خو مردم را آگاه کنیم، دویم از چالنجز هزاره ها مردم را آگاه کنیم، سیوم امزی فرهنگ از ما مردم خبر شونه، از تاریخ از ما که ما از کجا هسته، از خوراک و پوشاک و رسم و رواج و از موسیقی و از این چیزا مردم خبر شونه، از لیتریچر از ما مردم خبر شونه. دیگه استه همیتا برنامه کدی باز در لوکورسا رفتی، در لوکورسا که است در برنامه شامل شده، چون لوکورسا یک نهاد رسمی است از طرف دولت پاکستان. در اونجا استه قد دکتر فوزیه سعید یک جای شده، در هماهنگی از اونا باز ما در میوزیم جای گرفته. باز میوزیم یک کلان ترین واقع است که در تاریخ هزاره ها شده. هزاره فرهنگ است در ایگو میوزیم نهایی نشده، فقط در لوکورسا هریتیج میوزیم یک رسمی جای ما پیدا کردی. او را ما در 19 می 2017 افتتاح کردی. باز امی روز که گم نشونه از لحاظ حفظ فرهنگ هزاره ها، که روز گم نشونه، چون من میگم هزاره ها که است نه محتاج مرزه، نه محتاج از این است که شیعه یا سنی یا اسماعیلی یا که است از ایگو فرقه تعلق دارم. هزاره است. دیگه اینمی روز ما برای هزاره های جهانی پیشنهاد دادی. در 2018 ما اینجی کمپین لانچ کردم برای روز فرهنگ هزاره ها، و در سراسر جهان امون نفرا که هم خیال بودن برای فرهنگ کار میکرد، قد از اونا رابطه کردم، اونا رو اون بورد گرفتم. در پاکستان هم همونطور همچنان. دیگه اینالی در این دفعه پنجم روز فرهنگ هزاره ها است و کامیاب ترین روز است. این دفعه دیدین که جهانی هم بسیار خوب طریقه شده، در جرمنی، امریکا، در ایران، در استرالیا، در پاکستان، دیگه کلان کشورها در رو گرفته میشه و شخصی هم از پورا دنیا مردم قد از ما استاد است دیگه.
دوستای عزیزی بود برنامه امروزی ما. شما را تا برنامه بعدی به خدا یکتا می سپارم. تا برنامه بعدی با آرزو احمدی باشید. بیٹے لوگوں کی طرف سے کچھ فرمائشیں